الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مصنف حفظه الله گفتن که الفصل الثاني معرفة الرواة، فصل دومی علم مصطلح الحديث عاید راوی ها هست. معرفت الرواة شناسایی با راوی ها. تا این دم درباره روایت اساساً سخن کردن. و فیه 21 نوعا من انواع علوم الحدیث، و در بابت شناختن راوی ها 21 نوع علم حدیث است. و این 21 نوع به شکل زیرین است: معرفت الصحابه، اولینش معرفت صحابه ها، شناختن صحابه ها، آنهایی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث را شنیدند. دومینش معرفت التابعین، شناسایی با تابعین. سومینش معرفت الاخوه والاخوات، شناختن برادرها و خواهرها از راوی ها. و چهارمینش معرفت المتفق والمفترق، معرفت متفق و مفترق. پنجمینش معرفت المؤتلفی و المختلفی، شناسایی با مؤتلف و مختلف. ششمینش معرفت المتشابه، شناختن متشابه. معرفت المهمل، هفتمینش معرفت مهمل. هشتمینش معرفت المبهمات، معرفت مبهمها. معرفت الوحدان، شناسایی با وحدان. دهمینش معرفت من ذکر باسماء او صفات مختلفه، دهمینش آن شخصیت هایی که با نام ها و صفات های گوناگون ذکر شده است. یازدهمینش معرفت المفردات من الاسماء والکنى والالقاب، معرفت مفردات از نام ها و کنیه ها و لقب ها. معرفت اسماء من اشتهر بکناهم، شناسایی با نام های شخصیت هایی که با کنیه مشهور شده اند. معرفت الالقاب، شناختن لقب ها. معرفت المنسوبین الی غیر آبائهم، شناختن آن راوی هایی که به غیر پدرهایشان نسبت داده شده است. پانزدهمینش معرفت النسب التي على خلاف ظاهرها، پانزدهمینش معرفت شناسایی با آن نسبی که برخلاف ظاهرش است. ظاهرش میبینید فکر میکنید که از فلان قبیله هست لیکن دیگر خلاف است. معرفت تواریخ روات، معرفت تاریخ راوی ها. هفدهمینش معرفت من خلط من الثقات، آن شخصیت هایی که ثقه بودن لیکن آمیخته کردن. معرفت طبقات العلماء و الروات. هجدهمینش شناختن طبقه های علما و راوی ها. نوزدهمینش معرفت الموالی من الروات و العلماء، شناسایی با غلام ها از راوی ها و علما، یعنی آنهایی که عالم شدن راوی شدن لیکن غلام بودن، اصلا شخصیت آزاد نبودن. معرفت الثقات و الضعفاء من الروات، شناسایی با شخص های ثقه و ضعیف ها از راوی ها. 21مینش معرفت اوطان الروات و بلدانهم، شناختن وطنهای راوی ها و شهرهای آنها. این 21 نوع را جملتاً ذکر کردن. انا اکنون به تفصیل به نوع اول آن شروع میکنم که النوع الاول، یعنی نوع اول این 21 علم حدیث، معرفت الصحابه، شناسایی با صحابه. تعریف الصحابی، شناسایی با صحابی. لغتا الصحابه مصدر بمعنى الصحبه ومنه الصحابي، ويجمع على أصحاب وصحب، وكثر استعمال الصحابه بمعنى الأصحاب. در لغت عرب صحابه مصدر است به معنای الصحبه، یعنی هم صحبت شدن. و منه الصحابی و الصاحب، از جمله همین اشتقاق گرفته شده است از همین مصدر صحابی و صاحب، یعنی دوست، هم سفر، هم نشست، هم نفس. و یجمع علی اصحاب، جمعش اصحاب و صحب می شود. و کلمه صحابه بسیار استعمال می شود به معنای اصحاب. این همه در لغت. اصطلاحا من لقی النبی صلی الله علیه و سلم مسلما و مات علی الاسلام ولو تخللت ذلك ردة علی الاصح. در اصطلاح محدثان صحابه آن شخصی که پیامبر صلی الله علیه و سلم را وا خورده است، نگفتند که دید است،
برای آنکه شخصانی نابینا مانند ابن مکتوم اینها صحابه حساب نمیشن. بعد اگر بگیم که من را النبی صلی الله علیه و سلم، بعضی‌ها هم خیلی تعریف کردن، شناسایی کردن، یعنی که کسی که پیغمبر را دیده باشد گفتن. حالا که در بین صحابه ها شخصیت های بودن که پیامبر صلی الله علیه و سلم را با چشم سر ندیدن لیکن وا خورده بودن، مانند ابن مکتوم نابینا بود. من بنابراین تعریف بهترین همین است، من لقیه، کسی که وا خورده باشد پیامبر صلی الله علیه و سلم در حالت مسلمانی. از این برآمد ابو جهل که او وا خورده بود با پیامبر صلی الله علیه و سلم ولی ایمان نآورد. و مات علی الاسلام، غیر از اینکه در حالت مسلمانی وا خورده بود با مسلمان وفات کرده باشد. کدام شخصیتی که اگر بعد اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم را در حالت اسلام وا خورده بود ولی مرتد شد، مثلا الله سلامت العافیه، از دین مقدس اسلام روی گردانید، اینها صحابه حساب نمیشن. بعضی شخصیت هایی بودن که مرتد شدن، یعنی از اسلام برگشتن. خب اینا صحابه نه. ولو تخللت ذلك ردة على الاصح، یک عباره دیگر آوردن مصنف که اگر چنده که در مابین رده حاصل شده باشد، یعنی آدم پیامبر صلی الله علیه و سلم را وا خورد، مسلمان بود، بعد کافر شد، نسأل الله سلامت العافیه، بعد مسلمان شده، مسلمان وفات کرد، این صحابه حساب می شود. اهمیته و فایدته، معرفت صحابه ها چی فایده دارد؟ ما یک کتاب نوشته بودیم سالهای 2005 با نام معرفت صحابه ها. چی فایده دارد؟ معرفت الصحابه علم کبیر مهم عظیم الفائده و من فوائده معرفت المتصل من المرسلین. معرفت صحابه یعنی شناختن صحابه علمی بزرگ است و مهم است و فایدهش هم عظیم است. و از جمله فایده هاش این است که شناختن حدیث متصل از مرسل. متصل حدیثی که پیوست است، مرسل آنه که صحابه را افتانده از پیامبر صلی الله علیه و سلم تابعین مباشرتا روایت کرده است. برای آنکه معرفت صحابه ها برای آن مهم است که ما این دین مقدس اسلام را محض به واسطه صحابه ها آموختیم. آنها از پیامبر صلی الله علیه و سلم آموختند و به دیگرها رسانیدند. الله تعالی از آنها راضی شود. بما تعرف صحبت الصحابی، با چی شناخته می شود صحابی بودن شخص را؟ تعرف الصحبت باحد امور خمسه و هی، صحابه بودن شخص را با 5 کارها شناخته می شود که آنها چنین هستند. التواتر، یکمینش خبری متواتر باشد، همین خبری پهن باشد که دیگه انکار کرده نشود، که ابی بکر صدیق، ابو بکر صدیق حاجت ندارد که مثال صحابه بودنش اثبات کنیم، دیگه مشهور شد. و عمر ابن الخطاب و عمر ابن خطاب و بقیه العشره المبشرین بالجنه، و بقیه آن 10 نفری که به جنت بشارت داده شدند. و جنت شخصیت هایی که بشارت داده شدند بسیار هستند، اونا 10 نفر نیستند. فقط سبب این 10 نفر عشره مبشره، 10 گانه‌ای که مبشره یعنی بشارت داده شده به جنت است میگویند، برای اینکه این 10 نفر در یک حدیث آمده. در یک حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم نام همین 10 نفر را گرفته گفتند که اینها اهل جنت هستند. دومین کاری که واسطه‌ای که به واسطه آن شناخته میشد شهرت، یعنی مشهور شدگی هست. که ضمام ابن ثعلبه، مانند ضمام ابن ثعلبه آمد و پیامبر صلی الله علیه و سلم که روبرو معامله کرد، سوال و جواب کرد. و عکاشه ابن محصن، عکاشه ابن محصن در حدیث 70,000 نفر خست یا رسول الله ادعو الله ان یجعلنی منهم، یا رسول الله دعا کنید که الله تعالی مرا از جمله 70,000 نفری که به جنت به حساب و به کتاب وارد می شود، گفتن که انت منهم، تو از آنها هستی. گفتن یعنی نبینید عکاشه ابن محصن هم از جمله شخصیتایی که به جنت بشارت داده شده است، یعنی شهرت یافتگی است، حدیثاش مشهور است، نام این صحابه های را ما میشناسیم. جیمون اخبار صحابیین، یا راه دیگری شناختن صحابه
خبر دادن صحابه دیگره. مثلا ابوبکر صدیق گفت که فلانی هم همراه ما در مجلس رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بود، صحابه پیغمبر بود، گویا اگر صحابه حساب میشه. دال اخبار ثقه من التابعین. چهارمی راه شناختن صحابه ها یگان تابعین ثقه باوریناک خبر دهد که فلانی از جمله شخصیت های هست که صحابه جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم از گوید هم قبول است. پنجمین راه شناختن صحابه ها اخباره عن نفسه ان کان عدلا و کانت دعواه ممکنه. خود صحابه از خودش خبر دهد اگر شخص عادل باشد، شخصی به تقوا باشد، شخصی که گناه کبیره نکرده باشد و گناه صغیره را بردوام نکرده باشد، همین شخص عدل است. اگر از نام خودش خبر دهد که من صحابه هستم، پیامبر صلی الله علیه و سلم را وا خورده بودم، گوید قبول است. و کانت دعواه ممکنه، به شرطی که دعواش ممکن باشد. به شرطی که دعواش ممکن باشد. حاشیه ببینید چی میگه مصنف: و ذلك كأن يدعي الصحابه الصحبه قبل 100 سنه من بعد وفاته صلی الله علیه و سلم. مثلا دعوا کند که در بین همین 100 ساله که پیامبر صلی الله علیه و سلم وفات کردن همین مدت باشد. برای اینکه یک شب پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش از وفاتشان کمتر پیش بعد نماز خفتن خستن، به طرف مردم نگاه کردن و گفتن که بعد 100 سال انا همین وقت یگان آدمی که عین حال زنده هست نمیماند دیگر. حتی آن کودکی که حاضر مثلا 5 دقیقه پیش تولد شد، بعد 100 سال انا همین وقت به الکی در دنیا نمیماند. خبری غیب دادن پیامبر صلی الله علیه و سلم. اگر خضر هم زنده میشد میمرد همون وقت، حالا که خضر پیشتر وفات کرده بود. اگر زنده میشد آمده پیامبر صلی الله علیه و سلم را وا میخورد. برای اون که الله تعالی از هر یک پیامبر عهد و پیمان گرفته است که وقتی که جناب رسول الله مبعوث شدن، پیغمبر شدن، آمده درباره پیامبر صلی الله علیه و سلم نصرت دهد. آنها همه پیامبر را عهد و پیمان داده بودند و اینچنین به جنگ بدر هم حضرت خضر اشتراک نکرده. اگر زنده میشدن اشتراک میکردن، چون که حضرت خضر از حضرت ابوبکر بهتر هستند و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه بهترین انسانیت ها را الله تعالی در جنگ بدر جمع کرد. خب گفتن که خبرش از خودش، مثلا یک آدم از خودش خبر داد که او صحابه است، ممکن باشد، یعنی در همون حدود 100 سال وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم. اما اذا ادعى في زمن متأخر فلا يقبل خبره. اما اگر در زمانهای بعدی، مثلا 150 سال بعد از وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم، 200 سال بعد از وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم خبر داد که من صحابه هستم، خبرش قبول نه. مثل رتن الهندی، یا شخص از هند، فانه ادعى الصحبه بعد 600 للهجره. او بعد 600 سال هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم دعوای صحبت کرد، یعنی دعوای صحابگی کرد. و هو فی الحقیقه شیخ دجال، و او یک شیخ دجال بود، کما قال عنه الذهبی فی المیزان، خیلی که امام ذهبی در کتاب میزان وصف او را دجال گفتند. خب یعنی این 5 راه برای شناختن صحابه ها. تعدیل جمیع الصحابه، جمیع صحابه ها معدل هستند، یعنی عادل شماریده شده هستند. عادل خیلی که ما در درس ها گفتیم و این عادل یکی از شرط حدیث صحیح است: العدل من یجتنب الکبائر و یتقی فی اغلب الصغائر. عادل آن شخصی که از گناه های کبیره پرهیز میکند و از اکثر گناه های صغیره در اکثر احوالش اجتناب می‌ورزد، یعنی از گناه های صغیره دور است. همین آدم عادل است. صحابه ها عادل هستند. چگونه؟ و الصحابه رضی الله عنهم كلهم عدول. تمام صحابه ها عادل هستند، یعنی همه آنها گناه کبیره نمی‌کنند و در صغیره بردوام نیستند. سواء من لبس الفتن منهم ام لا، برابر است آنهایی که در فتنه گرفتار شدن یا نه. فتنه ها شد در آخر زمانه هاشون، کسی که در فتنه ها مثلا در جانبداری طرف حق باشدم، جانبداری طرف ناحق باشدم، همه آنها عدل هستند. و هذا باجماع من یعتد به، و این قول با اجماع آن شخصیتایی که قولاشون معتد به هست. معتد به یعنی قولاشون اعتبار دارد. های شخصیتایی که خلاف بر آمدن لیکن قولاشون لا یعتد به، قولش اعتبار ندارد.
و معنى عدالتهم ای تجنبهم تعمد الكذب في الرواية والانحراف فيها. معنای عدالت چی است در اینجا؟ صحابه ها دور بودن از قصدن دروغ گفتن در روایت و کجروی کردن در روایت، به ارتکاب ما یوجب عدم قبولها. یگاه گناهی را ارتکاب نکردن که باعث شود که روایت آنها قبول نشود. فینتج عن ذلك قبول جمیع روایاتهم. از این گپ خلاصه چنین میبرد که تمام روایت صحابه ها قبول است، من غیر تکلف البحث عن عدالتهم، از غیر کاف کردن عدالتشان. یعنی ما صحابه رو نمیکویم این صحابه آیا شخصی خدا ترس بود، نه پرهیزگار بود، نه، نمیکویم. صحابه ها حاجت به جرح و تعدیل نداره، چون که آنها را الله تعالی تعدیل کرده است و پیغمبر صلی الله علیه و سلم تعدیل کرده. خیر القرون قرنی، بهترین قرنها قرن من است. یا اینکه گفتن که خیر القرن قرنی، بهترین قرن من است، یعنی عصر من است. خب و من لبس الفتن منهم، کدام شخصیت هایی که گرفتار فتنه شد از آنها. پیامبر صلی الله علیه و سلم تقتله الفئه الباغیه، او را جماعت گروهی باغی میکشد گفتن، یعنی ناحق. بعضی صحابه ها در جنگ ها در طرفدار جهت ناحق بودند، لیکن کدام انسانی که در اون فتنه ها گرفتار شد، منهم من يحمل امره على الاجتهاد المأجور فيه لكل منهم. علما آنهایی که به فتنه گرفتار شدند و در جانب نادرست بودند، طرفدار گروه نادرست بودند، آنها از سبب اینکه اجتهاد کردند ثواب میگیرند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اگر قاضی علم داشته باشد و اجتهاد کند و سپس خطا کند، برای او یک اجر است، مانند امام ابو حنیفه. اگر رفت و یگان در یگان مسئله خطا فتوا دهنم، یک ثواب میگیرم، گناه نمیگیرم، برای اون که مجتهد بودن و قصدن بر خلاف پیغمبر صلی الله علیه و سلم، ضد پیغمبر صلی الله علیه و سلم، ضد قرآن هیچگاه قصد نکردن. چخیلی که شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتن که 4 علماها، امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد، هیچگاه قصدن خلاف پیامبر صلی الله علیه و سلم عمل کردن را نمیخواهد، اگر چنده که این از 4 مذهب صادر شدگی هست امرایی که خلاف اجتهاد آنها، خلاف سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم برآمدگی هست، لیکن آنها ثواب میگیرن. برای چی؟ برای اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر قاضی عالم اجتهاد کند و خطا کنه، 1 ثواب میگیره، اگر در اجتهادش درست برآید 2 ثواب میگیره، در 2 حالت ثواب میگیره. خب علما همین گونه حکم کردن صحابه هایی که غلط کردن، از جمله شخصیت هایی که 1 ثواب میگیرن، تحسینا للظن بهم، همچون گمانی نیک به ایشان، لانهم حملة الشریعه، چون که آنها بردارنده شریعت هستند، و اهل خیر القرون، آنها اهل بهترین قرن ها. از روزی که الله تعالی آدم را آفرید تا قیامت، بهترین عصر صحابه ها هستند. اکثرهم حدیثا، کدام صحابه ها بسیار حدیث روایت کردند. و اکثرهم حدیثا 6 من المکثرین و هم علی التوالي، و اکثرین آنها از روی حدیث روایت کردن 6 نفر است گفتند، و بعضی علما 7 نفر میگویند، یعنی آنهایی که عدد روایتشون از 1000 بالا گذشته است. آنها شخصانی چنین زیرین هستند. اولا ابو هریره، اولین آنها ابو هریره هستند. راوی 5473 حدیثا، 5374 حدیث روایت کرد. و روى عنه اکثر من 300 رجل، و از حضرت ابو هریره 300 نفر آدم حدیث روایت کرده است. یعنی از همه شخصیتی که حدیث را بسیار روایت کرد ابو هریره. شما با فرق روایت و حفظ و علم بروید، از همه شخصی که بسیار حدیث رسانید ابو هریره هستند، لیکن از همه شخصی که بسیار حدیث میدانید ابو بکر هستند. و کان اعلمنا، و کان ابو بکر اعلمنا. در صحیح بخاری آمده است که ابو سعید خدری گفتند که و کان ابو بکر اعلمنا، و ابو بکر عالم ترین ما بود. اعلمنا احفظنا میگن صحابه ها، عالم ترین ما یعنی حافظ ترین ما. فقط ابو بکر بسیار حدیث نگفتند. هست شخصیت هایی که عالم ولی بسیار درس نگفته است یا علمش پهن نشده است.
شاید در مثلا خانهش به 5 نفر 4 نفر تعلیم دادگی است، همین خیلی شاگردهای هم به همت شدگی هستن دیگه علم پهن نکردن مثلا، لیکن او عالم بود. سبب ابوبکر رضی الله عنه بسیار روایت نکردنشان این است که حضرت ابوبکر در هنگام حیاتشان همیشه در پهلوی رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند. بنابراین عبدالله ابن عباس وقتی که حضرت عمر ضربه خورده بودند و دکترها طبیبها گفت که عمر تا بگاهی نمیرسد وفات میکند، شیر نوشیدند که شیرها از معده هاش بیرون برآمد. بعد حضرت ابن عباس رضی الله عنهما واردی حجره حضرت عمر شد و گفت که ای امیر مومنین بشارت ده. فقط گفت در همه جا رسول الله صلی الله علیه وسلم میگفتند که کنت انا و ابوبکر و عمر، من و ابوبکر و عمر بودیم، در آمدیم من و ابوبکر و عمر، بر آمدیم من و ابوبکر و عمر، آمدیم من و ابوبکر و عمر. در همه جا یعنی همراهی پیامبر صلی الله علیه وسلم بودی و پیامبر صلی الله علیه وسلم از تو دنیا را ترک کردن در حال راضی بودنشان. و بعدی پیامبر صلی الله علیه وسلم ابوبکر از تو راضی گذشت و تو را خلیفه تعیین کرد و امروز ان شاء الله در این شهادت وفات کرده ایستاده، خوش خبر ده. شاهد این است که حضرت ابوبکر از حضرت عمر هم بالا هستند، همیشه در پهلوی رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند. وقتی که مردم پیامبر صلی الله علیه وسلم را سوال میداد، پیامبر صلی الله علیه وسلم جواب میگفتند، ابوبکر خاموش بودند. چگونه در حضور پیامبر صلی الله علیه وسلم سخن کنند مگر در جایهایی که پیامبر صلی الله علیه وسلم اجازه دادند. بعد وفات جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم 2 سال حضرت ابوبکر با خلافت و سیاست مشغول بودند، دیگه والی و خلیفه مسلمان های کل دنیا بودند، دیگه نشسته به تعلیم دادن مردم امکانیت نداشتند. از همین حساب حضرت ابوبکر کم روایت کردند. بنابراین عبرت به روایت نیست، بله شخصی که روایت کرده است انشاءالله اجر عظیم میگیرد، لیکن عبرت به علم است. حضرت خدیجه حدیث روایت نکردند، برای اینکه حضرت خدیجه بر وقت وفات کرده، ولی آیات های مدینی نازل نشده بود. آیات ها به 2 تقسیم شد، مکی و مدنی. آن آیات هایی که در مکه نازل شده همش توحید است و آنهایی که در مدینه نازل شد زکات، نماز جماعت، روزه، اذان، قامت، دیگر باقی مانده احکام فقه، آداب، اخلاقی همش در مدینه نازل شد و خدیجه در مکه وفات کردند. حضرت عایشه از خدیجه بسیار حدیث روایت کردند، لیکن خدیجه بهتر است، چون خدیجه به این دین مقدس اسلام با پول، با جان، با سبب اولیت و اخلاص عظیم خدمت کردند. حضرت خدیجه رقم 1 هستند مطلقا، از مرد و زن اولین شخصی که اسلام قبول کردند، بعد حضرت ابوبکر قبول کردند. و این 2 شخصیت ابوبکر و خدیجه اینا شخصیت هایی بودند به کوچه براین ابوبکر، به خانه دراین خدیجه، هر دو با پول خدمت کردن به دین مقدس اسلام. برای اینکه این دین مقدس اسلام هم به راوی ها مانند ابو هریره حاجت دارد که این دین مقدس اسلام پهن کند، هم به شخصیت هایی که با مبلغ خدمت کنند. ببینید منزلت ابوبکر، منزلت خدیجه را ببینید. اگر چیزا حدیثی بسیار روایت نکنند که مرتبهشون از ابو هریره و از عایشه بلند است. خدیجه از عایشه بزرگ است، ابوبکر از ابو هریره بلند است. برای چی؟ برای اینکه اینها ایمانی اینها بلند بود، علمی اینها بلند بود. حضرت خدیجه، حضرت عایشه هم یه روز فکر میکردن که از خدیجه بهتر هستن، برای اینکه خدیجه 2 مراتبه شوهر کرده بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم او را همچون بیوه زن گرفتن، فرزندها داشت از دیگر شوهرهاش و 40 ساله بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم 25 ساله جوان بودند و حضرت عایشه یگانه زنی که دختر پیامبر صلی الله علیه و سلم خانه‌دار شدند. نسبش هم از خدیجه بزرگ است، نسبش نسب ابوبکر است، پدرش شخصیت یکم اسلام. از همین جهت گمان میکرد که عایشه از خدیجه بهتر. و حضرت عایشه گفت یا رسول الله، این قدر ما یک کمپیریه که دهانش سرخ است به یاد آوردید، حال آنکه الله سبحانه و تعالی برای شما بهتر از او را عوض داد.
پیامبر صلی الله علیه و سلم که لا والله ما ابدلنی الله خیرا منها، نه قسم به نام الله تعالی، الله تعالی از خدیجه بهترش عوض نداد. لا والله ما ابدلنی الله خیرا منها، لا والله ما ابدلنی الله خیرا منها. گفتن 3 مراتبه سنت است، 3 مراتبه گفتنی علم تا اینکه حفظ شود به ذهن طالب علم. حافظ ابن حجر در همین حدیث در زیرش گفتن که این نص است در مقابل اختلاف. یعنی بعضی میگن که عایشه بهتر، خدیجه بهتر، اختلاف نقل میکنه، حاجت اختلاف نقل کردن ندارد. این حدیث نص است دیگه چی جای اجتهاد است؟ پیامبر صلی قسم به نام الله تعالی از خدیجه بهترش عوض نداد. گفتن 3 مراتبه تمام. دویمین صحابه ها از روی حفظ حدیث ابن عمر رضی الله عنهما روى 2230 حدیثا، 2630 حدیث روایت کردند. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه. سومین آنها خادم رسول الله صلی الله علیه وسلم، خادم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم انس بن مالک روى 2086 و 200 حدیثا، از جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم 2286 حدیث روایت کرد. چهارمین آنها عایشه ام المؤمنین روت 2210 احادیث، حضرت عایشه مادر مومنین ها 2210 حدیث روایت کرد. اگر به اینها نظر کنید ببینید یکمین اینها ابو هریره کم بغل بود، خانش نبود، در مسجد خواب میکرد، نه زن و فرزند داشت در آن زمان، نه مال و ملک داشت. چخیلی که در صحیح بخاری مسلم اونده است برادرای اهل مدینه باغ داشتن، اهل مکه در بازار تجارت میکردن، من با شکم گرسنه پیامبر صلی الله علیه و سلم رو پیروی میکردم. ابن عمر هم خانش نبود، در مسجد همراه اهل صفه خواب میکرد، اگرچه پدرش عمر بود. خانه ها اون وقت برادرها خانه ها یک حجره داشت تمام، همین دری کوچه میدارید راست خانه، اما خانه هم خوابگاه هم مهمان خانه هم آشخانه همش همانجا بود. بنابراین بچه‌هایی که بلاغت برسیدن دیگه در مسجد خواب میکردن. من از جمله ابن عمر برای همین حدیث بسیار روایت کرد. و انس خادم بود آخر 10 سال از روزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه آمدن تا روزی وفاتشان خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم 10 سنین، 10 سال خدمت پیامبر صلی الله علیه و سلم کردم. قسم به نام الله تعالی اگر نصرانی ها دانند که یک مرد خدمت پیغمبری آنها را کرده است لاکرموه، آنها اکرام میکردن. برای چی حجاج ظالم را احترام نمیکند؟ گفته بودند خدمتگارم همیشه درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم. عایشه از بین زنهاشون جوان بود وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم او را خانه‌دار شدن، 9 ساله بود. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم وفات کردن 18 ساله بود. سال دوم هجری خانه‌داری کردن با حضرت عایشه و حضرت عایشه در یک هفته در یک مدت 8 روز 2 مرتبه نوبت داشت، برای اینکه حضرت سوده نوبت خود را به حضرت عایشه رضی الله عنها بخشید. دید که پیامبر صلی الله علیه و سلم احتمال طلاق دادنش هست، گفت که به زنی با عقل که از یا رسول الله بگذار من زنی شما باقی مانم، ولیکن به نوبت من، به جای نوبت من شما میتونید به نزد حضرت عایشه رید. میدونید که عایشه را دوست می‌داشتن، از بین این زنهای باقی مانده نوبتش را به عایشه داد. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم از بین 9 زن یعنی به 8 نفری آنها شب تقسیم می‌کردند. به حضرت عایشه 2 شب، شبی سودا و شبی خود عایشه را. بنابراین بسیار حدیث روایت کرد. هم سبب جوان بودنش دیگر زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم 65 ساله، 60 ساله، 55 ساله بودند. زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم در وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم وفات کردند از 55 تا 65 ساله ها بود، غیر حضرت عایشه که 18 ساله بود. اونها هم بر وقتی گذشتند دیگر حضرت عایشه 67 ساله شده از دنیا گذشته، نه بسیارتر. بعد بسیار حدیث حضرت عایشه رضی الله عنها روایت کردند. پنجمین اینها ابن عباس روى 1660 حدیثا،
1660 حدیث روایت کرد. عبدالله ابن عباس هم جوان بود، بچه عمکی پیامبر صلی الله علیه و سلم بود از یک جهت، از جهت دیگر خاله اش میمونه همسر پیامبر صلی الله علیه و سلم بود، خالش می اومد. بعضی حدیث ها رو به واسطه خالش روایت میکند. ششمین آنها جابر ابن عبدالله روى 1540 حدیثا، 1540 حدیث روایت کرد. هفتمینش مصنف ذکر نکردن، ابو سعید خدری هست و هم 1027 1020 حدیث روایت کرده است، زیاده از 1000. خلاصه 7 مکثرین بمیدارد، 7 نفر شخصیت هایی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار حدیث روایت کردند. اکثرهم فتیا، کدام آنها بسیارتر فتوا میدادند. فتوا غالبا مسئله که در قرآن و سنت با لفظ صراحتا، مثلا گوشت خوک حرام گویدیم، فتوا نه. گوشت خوک حرام است، نقل است. لیکن وقتی گوشت خوک برای تو حلال است گویدیم فتوا. اگر برای یگان آدم فتوا دهید، یعنی اجازت دهید که الله تعالی چیزی که حرام کرده است حلال کرده، و فتوا هست. یعنی برای تو در همین حالت فلان مدت فلان مقدار خوردن گوشت خوک برای تو حلال است گوید، این فتوا داده است. یعنی فقط نقل کنید که الله تعالی در قرآن گوشت خوک را حرام کرده است، این فتوا نیست. که ها بسیارتر با فتوا مشغول شدند. و اکثرهم فتیا تروى هو ابن عباس، اکثریت صحابه هایی که از وی فتوا بسیار نقل شده است این عبدالله ابن عباس است. ثم کبار علماء الصحابه، سپس بزرگسالترین علمای صحابه ها، و هم ستتون کما قال مسروق، سپس 6 نفر از بزرگان چطوری که مسروق این را نقل کرد. انتهى علم الصحابه الى 6، علم صحابه ها به 6 نفر آمده ایستاد: عمر و علی و عبی بن کعب و زید بن ثابت و ابی الدرداء و ابن مسعود. اینها که بودند حضرت عمر، حضرت علی، حضرت ابی بن کعب، حضرت زید بن ثابت و حضرت ابو دردا و ابن مسعود، یعنی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. ثم انتهى علم السته الى علی، ثانی علم این 6 نفر در علی باقی ماند. حضرت علی که جوانتر بودند و عبدالله ابن مسعود و عبدالله ابن مسعود. خلاصه همین 2 نفر باز بسیارتر فتوا دادن نسبت دیگرها. من هم العبادله، در بین صحابه ها عبادله کی ها هست؟ عبادله یعنی عبدالله ها. المراد بالعبادله بالاصل من اسمهم عبدالله، اصلا آن شخصیت هایی که نامش عبدالله هست من الصحابتی، از صحابه ها و عبادله گفته میشه. و یبلغ عددهم نحو 300 صحابی، و عدد آنها به 300 صحابی میرسد. ببینید در بین صحابه ها 300 نفر صحابه هایی بودند که نامشان عبدالله هست. برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم چی گفتند؟ احب الاسماء الی الله عبدالله، محبوب ترین اسم ها به الله تعالی این عبدالله هست. بنابراین در بین صحابه 300 نفر بودند عبدالله ها. و یبلغ لكن المراد بهم هنا 4، لیکن مراد وقتی که عبادله میگویم 4 نفر آنها هست. کی ها هستند؟ 4 من الصحابه، 4 نفر از صحابه. کل منهم اسمه عبدالله، هر یکی نام آنها عبدالله بود. خوشا به حالشون. و هم الفون عبدالله ابن عمر، باء عبدالله ابن عباس، جیم عبدالله ابن زبیر، دال عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهم. یعنی عبدالله ابن عمر، عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن زبیر، عبدالله ابن عمرو ابن العاص. والميزة لهؤلاء أنهم من علماء الصحابة الذين تأخرت وفاتهم حتى احتیج الى علمهم. آنها چی میزه داشتند؟ یعنی چی فرقیت داشتند از دیگرها؟ این است که وفات آنها دیر شد، یعنی آنها عمری دراز دیدند و به علمشان مردم بسیارتر احتیاجمند شدند. الله تعالی به عمر عالم اگر برکت دهد و عمرش هم طولانی شود، از علم او مردم بیشتر فایده میگیرند و این چنین مشهور شدند. فاذا اجتمعوا على شيء من الفتوى قيل هذا قول العباد. اگر هر 4 آنها در یک مسئله یک رنگ فتوا دهند، گفته میشد که این قول عبادله ها هست، یعنی 4 عبادله همین فتوا را دادند. عدد الصحابه،
عدد صحابه ها چند نفر هستند؟ لیس هناك احصاء دقیق لعدد الصحابه. یگان عدد عمیق در مسئله عدد صحابه ها نیست، لكن هناك اقوال لأهل العلم، لیکن در اینجا یک چند قول علما ها هست. یستفاد منها انهم یزیدون على 100,000 صحابی. از این قول آنها چنین فایده گرفته میشد که عدد صحابه ها از 100,000 زیاد بود. و اشهر هذه الاقوال قول ابی زرعة الرازی. مشهورترین این قولها قول ابو زرعة الرازی هست. گفت که قبض رسول الله صلی الله علیه و سلم عن 114,000 من الصحابه ممن روى عنه و سمع منه. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم جانشان قبض کرده شد، یعنی وفات کردن، از 114,000 صحابه، از 114,000 صحابه که از پیامبر صلی الله علیه و سلم شنید و روایت کرد. یعنی این قول ابو زرعه رازی که 114,000 گفتن، یعنی اینم دقیق نیست، یعنی اطراف 114,000 صحابه. عدد طبقاتهم، طبقه های آنها چی؟ چند طبقه هستند؟ صحابه ها در یک وزن نیستند، در یک مرتبه، در یک منزلت نیستند. اختلف فی عدد طبقاتهم، در عدد طبقه های آنها اختلاف شد. فمنهم من جعلها باعتبار السبق الى الاسلام او الهجره او شهود المشاهد الفاضله. بعض علما طبقه های علما را تقسیم کردند از نگاه سبقت آنها به اسلام، که اول اسلام آورد، که ثانیاً اسلام آورد. البته صحابه هایی که پیش از فتح مکه اسلام آوردن مرتبه آنها بلند است، خیلی که الله تعالی صراحتاً گفت اویل هجره، یعنی که بر وقت هجرت کردن. فرق میکنه از آنهایی که کم دیر هجرت کردن یا هجرت نکردن، یا آن صحابه هایی که به تمام غزوه های و مشهد های عظیم و فاضله اشتراک کردن. بنابراین میگه و شهید المشاهد کلها. کدام صحابه همین وصف بیاید این بهترین صحابه است. و شهید المشاهد کلها مع رسول الله صلی الله علیه و سلم، در تمام مشهدهای فاضله حاضر بود. و منهم من قسمهم باعتبار آخر، بعضی ها به دیگر اعتبار تقسیم کردن طبقه صحابه ها را. فکل قسمهم حسب اجتهاده، هر یک عالم به طبق اجتهاد خودش تقسیم کرد. الف، یک قسم تقسیمات علما این بود که فقسمه ابن سعد 5 طبقات، ابن سعد به 5 طبقات تقسیم کرد. و قسمهم الحاکم 12 طبقه، حاکم ابو عبدالله حاکم به 12 طبقه تقسیم کرد صحابه ها را. افضلهم، بهترین صحابه ها کی است؟ و افضلهم على الاطلاق ابو بکر الصدیق، افضل ترین صحابه ها على الاطلاق، یعنی به قید و به شرط ابو بکر است. ثم عمر رضی الله عنهما، سپس عمر الله تعالی از ایشان راضی باشد. بی اجماع اهل سنت، با اجماع اهل سنت، یگاه خلاف نیست. ثم عثمان، ثم علی على قول جمهور اهل سنت، سپس سیومین آنها عثمان است و چهارمین آنها علی هست بنابر قول جمهور اهل سنت. جمهور یعنی اکثریت، 99%. اجماع با تمام قول اهل سنت. با ابوبکر عمر خلاف نیست که یکم ابوبکر، دوم عمر. اما مسئله سیوم با 90%، 99% اهل سنت و جماعت، سیومین شخص عثمان هستند، چهارمین شخص علی هستند. ثم تمام العشرتی، ثانی باقی مانده 10 نفری که به جنت بشارت داده شدند، یعنی حضرت عبدالرحمن ابن عوف، حضرت طلحه، حضرت سعد ابن ابی وقاص، حضرت سعید، حضرت ابو عبیده ابن جراح و حضرت زبیر ابن عوام. ثم اهل بدرین، غیر بعد از زمین 10 نفر اهل بدر، و این 10 نفر اهل بدر هستند. با اهل بدر بهترین صحابه ها بعدی 10 نفر اهل بدر، یعنی ما میتونیم بگیم که اهل بدر بهترین صحابه، برای اینکه 10 نفرن در بین همین 315 نفر هستند. ثم اهل احدین، مصنف ثانی اهل احد گفتن، یعنی اونایی که به جنگ احد
اشتراک است. ثم اهل بیعت رضوانی، ثانی آن 1400 نفری که با پیامبر صلی الله علیه و سلم در زیر درخت بیعت کرد برای تا مردن جنگیدن و نگریختن از جنگ. لقد رضی الله عن الذین یبایعونک تحت الشجره، الله تعالی راضی شد از آنهایی که تو رو بیعت کردن در زیر درخت. یعنی اینها سیومین مرتبه صحابه هستند، آنهایی که جنگ بیعه رضوان به اشتراک کردند. اولهم اسلاما، مسئله اولین صحابه از روی اسلام کی است؟ من الرجال الاحرار ابو بکر صدیق رضی الله عنه، از مردهای آزاد ابو بکر صدیق الله تعالی راضی شد. من الصبیان علی بن ابی طالب رضی الله عنه، از کودکان علی بن ابی طالب. من النساء خدیجه ام المؤمنین رضی الله عنها، از زنها خدیجه، لیکن اولین آنها علی الاطلاق خدیجه. ثانی مثلا اینا هر سهشون در یک روز اسلام قبول کرده هستند، در اولین روز اسلام، اینها و غیر اینها فقط ساعت ها فرق است بین اینها. یکم خدیجه ایمان آوردن، دوم حضرت ابوبکر صدیق و حضرت علی، برای اون که در خانواده پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. بعد من الموالی زید بن حارثه، این چون زید بن حارثه برای چی؟ برای که پسرخوانده پیامبر صلی الله علیه و سلم بود، در خانه پیامبر صلی الله علیه و سلم بود، قبول کرد. و من العبید بلال بن رباح، بعد اینها بلال ابن رباح رضی الله عنه. آخرهم موتا، اینها اولین شخصیت هایی که اسلام قبول کردن. یعنی اینجا چند نفر آوردن؟ یک نفر، دو نفر، سه نفر، چهار نفر، پنج نفر. ششمینشان ابن مسعود هستند. کنتو سادس الاسلام، من ششمینی مسلمان ها بودم. یعنی روزش بود که ما مسلمان ها 6 نفر بودیم، من ششمینی آنها بودم. آخرهم موتا، آخرین صحابه ها از روی مرگ. کی وفات کرد آخرین؟ یعنی این معنای چی را دارد؟ در دنیا یک صحابه زنده مانده است، یا 2 صحابه زنده مانده است، یا در همین شهر 1 صحابه زنده مانده است. بسیار حالتی بود که مردم قدر میکردن این شخصیتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم را دیده است، گفته بزرگ میشماریدن، احترام میکردن. 1 نفر مانده بود. در هر شهر با تفصیلات علاهیده دارد. آخرهم موتا ابو الطفیل عامر بن واثلة اللیثی، آخرین صحابه ها از روی موت علی الاطلاق، اهم آخرین در تمام دنیا، ابو طفیل عامری ابن واثله لیثی، مات سنه 100 بمکه المکرمه، سال 100 هجری در مکه مکرمه وفات کرد. یعنی که وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم اون سخن را گفته بودند، شاید 10 ساله بود مثلا. و قیل اکثر من ذلك، بعضی ها گفتن که نه، این سال 100 نه، کمتر، بهتر وفات کرد. ثم آخرهم موتا قبله انس بن مالک، ثانی آخرین موتا از این پیشتر، یعنی از آخر یک تا پیش، ما قبل الاخیر میگوید عرب ها، از آخر یک تا پیش. انس ابن مالک توفی سنه 93 بالبصره، سال 93 هجری در بصره وفات کردن، یعنی بعد 83 ساله وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم. اشهر المصنفات فیه، مشهورترین مصنفات درباره صحابه ها. الف الاصابه فی تمییز الصحابه لابن حجر العسقلانی، اصابت در تمییز صحابه از آن حافظ ابن حجر العسقلانی. عسقلان شهر در مصر است. حافظ ابن حجر مذهبشون شافعی، بسیار در علم حدیث کتاب نوشتن، از جمله بهترین کتابشون اصابه هست. خیلی که صاحب فتح الباری هستن. اصابه یعنی شاید بهترین کتاب در موضوع صحابه باشه. و اسد الغابه فی معرفت الصحابه لعلی بن محمد الجزری المشهور بابن الاثیری، دومین کتاب اسد الغابه در شناختن صحابه از آن علی ابن محمد جزری مشهور با ابن الاثیر. جیم الاستیعاب فی اسماء الاصحاب لابن عبد البر. استیعاب بسیار کتابی مشهور و معروف و بهترین کتاب است، یکی از بهترین کتاب ها در نام صحابه ها.
استیعاب یعنی نام صحابه ها رو استیعاب یعنی جمع کرده است، یعنی در نظر مصنف دیگر همه صحابه ها رو در داخل این کتاب جایگیر کرده. از آن ابن عبدالبر، یوسف ابن عبدالبر، حافظ و عالم مالکی رحمت الله علیه. در همین قدر کفایتی میکنیم. الله اعلم. صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.